مشتری پشتری داری بود. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز اومدم بازار زرگرهای شیراز رو بهتون نشون بدم که فقط مغازه‌های طلافروشی رو توی این بازار میبینیم. آسیاب ادویه در حضور مشتری، بروریجات فقط و فقط 20,000. برگزیده انواع سوغاتی، انواع اونهای معطر در ساز شمع جاهودی و اسماج از تولید به مصرف. تولیه لوازم بهداشتی، صحبت‌ها اشتراکی در اون سامی چه برای شد؟ یه دونجه 180 نه اصلا من چونه ندارم اما چند بکشم اون بر نگاه کن. مشتری داری؟ مشتری داری بود. نه خواستش بگید شما چه؟ پدر ساکا ولی شما گفتم چند دارید تازه من گوشم ناکه همونطور که میبینید فقط مغازه‌های طلا فروشی اینجا وجود داره که برای خرید طلا مردم شیراز به اینجا میان. یکی الان خواهی
آروم بردی یه خورده نمیشه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون که حمایت میکنید.